شرایطو درک کن نجیب. من چی کار میکردم؟ خواهر چه به حق باشه چه نه، برادر باید ازش حمایت بکنه. منم ازت عذرخواهی میکنم. از من نه از فهیمه عذرخواهی کنین. هر دوی شما بهش بد کردین، مخصوصا هاجر. تا وقتی هم که عذرخواهی نکنه این موضوع تموم نمیشه. باشه نجیب احمد، تو هر کیو بگی من حاضرم ازش عذرخواهی کنم. اگه دلت با خواهش کردن من پیش بقیه آروم میشه، خب منم به خاطرت این کار رو انجام میدم. خوبه، پس حاضر شو. همین الان میریم خونه فهیمه. برای عذرخواهی کردم باید چه کاری انجام بدم نجیب احمد؟ باشه بریم، من آمادم، بریم با هم تمومش کنیم.